ممنون میشم منو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو لایک کنید. بریم با هم به داستان این ویدیو گوش بدیم. زن قرقرو و افعی سیاه. یکی بود یکی نبود. روزی روزگارانی در زمانهای دور مردی روستایی بود که زنی قرقرو داشت. از زبان او به تنگ آمده بود ولی راه چاره‌ای نداشت. روزها و شبها از پی هم می گذشتند و زندگی با زن قرقرو چون کابوسی بر مرد می گذشت. زن قرقرو هر چیزی را بهانه می کرد و بیرحمانه مرد را مورد سرزنش و ملامت قرار می داد. تا اینکه یک روز مرد که از دست توهین‌های زنش جانش به لبش رسیده بود تصمیم گرفت زن را چند روزی به روستایی دیگر که محل سکونت مادر زن بود ببرد و خود برگردد تا چند روزی تنها باشد و تمدد اعصاب گیرد و کمی خیالش آسوده گردد. پس رو به زن کرد و گفت ای زن، تصمیم گرفتم تا چند روزی تو را به نزد مادرت ببرم تا دیداری تازه کنی و حال و هوایت عوض شود. پس رخت و لباسی بردار و بقچت را ببند تا راهی شوی. فاطمه قرقرو شروع کرد به غرغر کردن که چه شده است که به فکر حال و هوای من افتاده ای؟ این همه مدت در این خانه پوسیدم و زیر کارهای خانه کمرم تا شده است ولی تو هیچ وقت به فکر من نبوده ای و حال معلوم نیست با مادر من چه کار داری که میخواهی به این بهانه مرا هم به آنجا ببری و به خیالت داری به من لطف میکنی؟ و اصلا مگر برای من رخت و لباسی گرفته ای که آنها را بردارم؟ سر و وضع من هیچگاه برای تو اهمیت نداشت و تا توانستی فقط از من کار کشیده ای و الی آخر. مرد که در حین غرغرهای زن بقچه‌ای برای او بسته بود دست زن را گرفت و کشان کشان تا پای الاغ رسانده بود. او را بلند کرد و بر روی خر نشاند. زن گفت آرامتر، چه خبرت است؟ مثل غول میمانی، پهلویم را شکستی. مگر تو عقل و شعور نداری که چنین رفتار میکنی؟ آخر چقدر من باید از دست تو عذاب بکشم؟ تمام عمرم به تو خدمت کردم ولی دریغ از جبران کردن آن کردی و این هم از کار کردنت و الی آخر. مرد افسار الاغ را کشید و پای در راه گذاشت و ذم غرغر کردن خیش ادامه میداد. مسیری را رفتند تا به رودخانه رسیدند. آب کمی بالا آمده بود و الاغ از رودخانه نمیگذشت. مرد هرچه افسار را میکشید الاغ مقاومت میکرد و داخل آب نمیشد. مرد میخ طویله را بر پشت الاغ فرو کرد و ناگهان الاغ که دردش آمده بود به وسط رودخانه پرید. این حرکت باعث شد فاطمه قرقرو از بالای الاغ به داخل رودخانه سقوط کند. او که شنا بلد نبود. جریان آب داشت کم کم او را با خود می برد. صدایش می آمد و که می گفت خدا لعنتت کند مرد، چقدر تو بی عرضه هستی. اصلا از اول هم می خواستی مرا به کشتن دهی. زود باش، کمکم کن که دارم غرق می شدم. و صدایش دورتر می شد. مرد با شنیدن این حرفها لحظه‌ای مردد شد و با خود فکر کرد که به نجات زن نرود و بگذارد که جریان آب او را با خود برده تا شاید غرقش کند و بدین گونه او از دست زن خلاص شود. ولی با خود فکر کرد که اگر غرق نشود و زنده ماند چه؟ آنگاه زن به ده بر می گردد و روزگار مرد را سیاه تر از قبل می کند و او را رسوا خواهد کرد. پس به درون آب پرید و زن را از آن بیرون کشید و نجات داد. فاطمه قرقرو که حال لباسهایش خیس شده بود عصبانی شده بود
و بهانه محکمی به دستش افتاده بود. یک ریز در حال غرغر کردن بود و مرد افسار الاغ را می‌کشید و به راهشان ادامه می‌دادند. ظهر شده بود و مرد پارچه‌ای بر گوش‌هایش بسته بود تا صدای غرغرهای زن را نشنود و همچنان افسار بر دست راه می‌رفت و با خود فکر می‌کرد که آخر این چه زندگی است که او دارد و شاید بهتر بود که زن را نجات نداده بود تا حالا مجبور باشد صدای غرغرهای او را بشنود. تا اینکه بالاخره باداباد گفت و تصمیم گرفت از شر زن خلاص شود. چاه بزرگی را در راه دید، آنقدر بزرگ که مطمئن بود زن نخواهد توانست از آن بیرون آید و او را رسوا کند. پس به کنار چاه که رسید با حرکتی ناگهانی به یک بار زن را به داخل چاه انداخت. زن به ته چاه سقوط کرد و صدای آه و ناله‌اش بلند شد و می گفت ای خدا لعنتت کند، پس نقشه تو همین بود، اینگونه می خواستی حال و هوای مرا عوض کنی؟ پایم شکست مرتی که خر، این چه کاری بود که کردی؟ خیر از زندگیت نبینی، امیدوارم بر سر نشت شادمانی کنم و الی آخر. مرد سوار الاغ شد و به روستایش برگشت. یکی دو روزی گذشت. هر که سراغ زن را می گرفت می گفت که او را نزد مادرش به ده آنها برده، ولی مرد در فکر بود که چه بلایی بر سر زن آمده است، مرده است یا که هنوز زنده است. نکند کسی او را زنده از چاه بیرون کشد که اینگونه روزگارش سیاه می شود. پس تصمیم گرفت به سوی آن چاه بازگردد تا از وضعیت او مطلع شود و از مردن زن اطمینان حاصل کند. الاغ را سوار شد و به راه افتاد تا به نزدیکی های چاه رسید. از دور چیزی سیاه بر سر چاه دید و با خود فکر کرد که حتما فاطمه است که توانسته از خود را به بالای چاه رساند و حالا منتظر نشسته است تا کسی او را به ده رساند. از این فکر مو بر اندامش راست شد و داشت فکر میکرد که اگر اینگونه باشد چه بلایی بر سر او خواهد آمد. پس تصمیم گرفت به پیش رود و او را به نحوی بکشد و به درون چاه اندازد تا خیالش از بابت او آسوده گردد. نزدیک و نزدیکتر شد، اما از چیزی که دید متعجب شد. افعی سیاه و بزرگی بر سر چاه حلقه زده بود و نشسته بود. ترس بر جانش افتاد که این افعی دیگر از کجا پیدایش شده؟ چرا بر سر چاهی که زنم را به داخل آن انداخته‌ام نشسته است؟ چه بلایی بر سر زنم آمده؟ نکند این افعی زنم را نیش زده و کشته است؟ چند لحظه‌ای بود که به افعی خیره مانده بود و در حالی که افعی نیز داشت به او نگاه می‌کرد. مانده بود که چه کند؟ افعی بزرگی بود و جرأت مقابله کردن با او را نداشت، چه برسد به کشتن آن. گوشهایش را تیز کرد تا که بشنود آیا صدایی از درون چاه می آید یا نه، که ناگهان در کمال حیرت صدای غرغرهای ضعیفی از درون چاه به گوشش رسید. برای اولین بار از شنیدن غرغرهای زنش کمی خوشحال شد. صدای فاطمه غرغرو را می شنید که نام او را صدا می زد و می گفت براتلی، خدا از تو نگذرد، مرا در چاه انداختی و پایم را شکستی. چند روز است مرا بی آب و غذا در اینجا رها کرده ای و رفته ای. او که در این مدت به کارهای خوب او و مهربانی‌هایش فکر کرده بود و از اینکه برای بچه‌هایش مادری کرده بود، حالا دلش به حال او نرم شده بود. اما با وضعیتی که در حال حاضر وجود داشت، راهی برای کمک کردن به او نداشت. پس تصمیم گرفت تا از آنجا برود.
تا در فرصتی دیگر برگردد و اگر افعی رفته بود فاطمه قرقرو را نجات دهد. اما همین که الاغش را برگرداند تا راه بیفتد صدایی شنید: ای مرد، به کجا می روی؟ با ترس به اطرافش نگاه کرد، ولی جز همان افعی کس دیگری در آنجا نبود. فکر کرد خیالاتی شده است. پس خواست به راه افتد که دوباره همان صدا را شنید که این بار پرسید: مگر صدایم را نمی شنوی؟ برگشت و پشت سرش نگاه کرد. باز هم جز افعی کس دیگری در آنجا نبود. با وحشت پرسید: تو کی هستی؟ که دید لبهای افعی دارد تکان می‌خورد و همان افعی است که دارد با او سخن می‌گوید. و افعی گفت: من ماری هستم که از بخت بدم شخصی به نام براتلی این زن را به درون چاه من انداخته است. این چاه طلسم من است و جز این چاه در جای دیگری نمیتوانم زندگی کنم. از زمانی که براتلی این زن را به درون چاه من انداخته است روزگارم تیره و تار گشته است. نه روز خواب دارم و نه شب. از دست قرقرهای این زن دیوانه شدم. چند بار خواستم با نیشم او را هلاک سازم، ولی جسد او در چاه باقی میماند و میگندد. وای بر حال براتلی که اگر او را پیدا کنم چنان بلایی بر سرش بیاورم که آرزوی مرگ کند. براتلی که حسابی ترسیده بود قصد داشت پا به فرار بگذارد که افعی گفت: ای مرد، خواهشی از تو دارم. بیا و مردانگی کن و این زن را از چاه من به بیرون کش و در چاهی دیگر انداز. هرچه بخواهی به تو میدهم. براتلی کمی فکر کرد و پرسید: آخر تو چه داری که به درد من بخورد و بخواهی به من بدهی؟ افعی پاسخ داد: مگر تو چه میخواهی؟ براتلی داشت فکر میکرد که چه میخواهد که افعی گفت: انسان‌ها به جز پول و مقام به چیز دیگری نمی‌اندیشند. پس لابد تو هم تقاضای پول و ثروت و جاه و مقام خواهی کرد. درست است؟ براتلی که در شگفت فرو رفته بود که یک افعی چگونه می‌تواند ثروت و جاه به ارمغان آورد و از طرفی به فکر نجات جان زنش بود، گفت: باشد، در قبال ثروت و جاه حاضرم به تو کمک کنم. پس افعی گفت: بسیار خوب، بیا و این زن قرقرو را از چاه من به بیرون بکش. براتلی پرسید: و تو چگونه برای من ثروت و جاه فراهم خواهی کرد؟ افعی گفت: چند روز دیگر جارچیان پادشاه به روستایتان خواهد آمد و طلب کمک خواهند کرد و تو با آنان به شهر بیا و هنگامی که مرا دیدی فقط در صورتی که سرم بر شانه راست شخصی بود خواسته تو را اجابت خواهم کرد و اگر سرم بر شانه چپ آن شخص بود راه خیش در پیش گیر که اگر نه با نیشی تو را به خاکستر تبدیل خواهم کرد. براتلی که حرفای افعی را گزافه میپنداشت و امیدی به تحقق آن نداشت قبول کرد و از افعی خواست تا کمی از سر چاه فاصله بگیرد تا او بتواند بدون ترس به داخل چاه رود و زن را به بیرون کشد، در حالی که از افشای نامش نیز در هراس بود. افعی دور شد و براتلی طنابی به درون چاه انداخت و فاطمه قرقرو را در حالی که قرقر می کرد به بیرون کشید و سوار الاغ کرد و به روستایشان بازگشتند. چند روزی گذشت و مرد داستان را فراموش کرده بود تا اینکه یک روز صدای طبل و سرنا شنید. خود را به مرکز ده رساند و جارچیان پادشاه را دید که بر طبل می کوفتند و سرنا می نواختند تا که آرام گرفتند.
جارچی با صدای بلند اعلام کرد هر که رمال است، هر که فالگیر است و هر که مارگیر است با ما به شهر آید. ناگهان داستان افعی و قول او به یادش آمد. خود را به جارچی رساند و گفت من مارگیر هستم. جارچی گفت تاکنون افراد شیاد زیادی به نیت گرفتن پول مفت آمدند و نتوانستند مشکل را حل کنند. ای مرد بدان که اگر دروغ گفته باشی جانت را بیهوده به هدر داده ای. مرد قبول کرد و با آنان به شهر رفت. به شهر که رسیدند او را به قصر پادشاه بردند، در حالی که ازدحام جمعیت بسیار بود. تا به جلوی درب سالنی رسیدند. به او گفتند مار بزرگی بر دور دختر پادشاه پیچیده. اگر توانستی مار را از گرد او باز کنی صاحب پول و مقام خواهی گشت و اگر قادر به انجام این کار نباشی گردنت را خواهیم زد. تصمیم بگیر. براتلی که ترسیده بود با خود فکر کرد که اگر این مار همان افعی قصه ما نباشد چه؟ که درب سالن اتاق دختر پادشاه باز شد و دست و پای مردی را گرفت و به بیرون می کشیدند. در حالی که مرد فریاد می زد باز هم به من فرصت دهید، حتما موفق می شوم، بگذارید یک بار دیگر امتحان کنم. براتلی به داخل سالن نگاه کرد و نگاهش از دور به همان افعی افتاد و خوشحال شد. تا به او گفتند بسیار خوب، نوبت توست. به درون می روی و شانس خود را امتحان می کنی و یا انصراف می دهی و جان شیرینت را حفظ می کنی. براتلی که حالا دلش گرم شده بود گفت شانس خود را امتحان می کنم. به داخل سالن بزرگی وارد شد. در دو طرف سالن وزیران و صاحب منصبان و نزدیکان دختر پادشاه ایستاده بودند و در انتهای سالن تخت دختر پادشاه قرار داشت. دختر پادشاه در جلوی تختش ایستاده بود و افعی سیاه و بزرگی در گرداگرد او پیچیده بود و مرد همانطور که به مار نزدیک می شد از پایین تا بالای مار را برانداز می کرد. مار بر دور دختر پیچ خورده بود و پیچ خورده بود و پیچ خورده بود و سرش را بر شانه راست دختر گذاشته بود. با دیدن این صحنه مرد نفس راحتی کشید، در حالی که صدای افرادی را میشنید که میگفتند این همه رمالان و مارگیران با وسایل مختلف آمدند و نتوانستند مار را باز کند. این مرد چگونه خواهد توانست با دستان خالی در این کار موفق شود؟ و دیگری میگفت این شیاد طمعکار نیز جان خود را از دست خواهد داد. مرد که اکنون مطمئن شده بود افعی همان افعی و قول همان قول ثروت و جاه است، به مار نزدیک شد و گفت درود بر تو دوست عزیز. افعی بی حرکت مانده بود و چشمهایش بسته بود. مرد گفت مرا یادت می آید؟ همانی هستم که زندگی تو را نجات دادم و زنی قرقرو را از چاه تو بیرون کشیدم. تو به من قول جبران دادی و گویا اینک بهترین موقع برای آن است تا به عهدت وفا کنی. پس دختر را رها کن و اجازه بده من هم به زر و دیناری برسم. مار بی حرکت مانده بود. کم کم سر و صداها بالا گرفت و مردم شروع کردند به گفتن که او نیز شیادی بیش نیست، او را به بیرون اندازید. تا اینکه وقتی عکس‌العملی از مار ندیدن داروغه گفت ای مرد وقتت تمام شده، به بیرون رو تا دیگری آید و
شانس خود را امتحان کند. مرد گفت آرام باشید و اندکی دیگر وقت دهید، من موفق خواهم شد. ولی دید 2 تن از نگهبانان به سوی او می آیند تا دست و پایش را گرفته و به بیرون برند. و درب سالن نیز گشوده شد که در این هنگام صدای فش و فش غریبی بلند شد. چشمهای مار باز شد و با حرکت ناگهانی صورتش را به مرد نزدیک کرد و لحظه‌ای در چشم او خیره شد. همگی با دیدن این حرکت ساکت شد و نگهبانان بر جای ماندند. افعی با صدای آرام که فقط مرد میشنید به او گفت اینک عهدم را به تو وفا کردم و دیگر قولی با تو ندارم. دیگر بر سر راه من سبز نشو. فشفش کنان از دور دختر پادشاه باز شد و با سرعت به بیرون رفت. همگی مات و مبهوت مانده بودند که او چگونه موفق به این امر شده، که ناگهان دختر پادشاه که 2 روز تمام بر پای ایستاده بود و چیزی نخورده بود بی حال بر روی تختش افتاد و یکی فریاد زد. دختر پادشاه نجات پیدا کرد. چیزی نگذشت که صدای طبل و دهل و سرنا و قرنه بلند شد. به فرمان پادشاه 1 هفته جشن عمومی اعلام شد. مردم به کوچه و خیابان‌ها ریختند و هلهله کشان به پایکوبی و شادمانی پرداختند. دیگ‌های طعام برپا شد و همگی شادی می‌کردند. مرد که با خود فکر می‌کرد حتما چند کیسه زر به او خواهند داد و راهیش خواهند کرد، از آن خوشحال بود که با حیرت فراوان دید که او را به حمام برند و روز بعد لباس‌هایی فاخر بر تنش کرد و در میدان شهر بر تخت نشاندنش. پس از ساعتی عروسی با لباس سفید در کنارش نشست، در حالی که صورتش با توری سفید پوشانده شده بود. با خود فکر کرد که اگر این موضوع را فاطمه قرقرو بشنود چه بر حال روز او خواهد آورد، که دید آن 2 را به عقد یکدیگر درآوردند. عروس توری را بالا زد و او چهره دختر پادشاه را شناخت و دانست که داماد پادشاه شده است. روز بعد پادشاه او را به حضور خواست. از اینکه جان تنها فرزندش را نجات داده است از او سپاسگزاری نمود و نیمی از اموال و املاک خود را بدو بخشید. چند سالی گذشت او در ناز و نعمت زندگی می کرد و خاطره ها به فراموشی سپرده شده بود، تا اینکه یک روز صبح که در کاخ خود خوابیده بود با صدای طبل و سرنا از خواب بیدار شد. جارچیان جار می زدند که هر که رمال است و هر که فالگیر است و هر که مارگیر است نزد ما آید. خود را به آنان رساند و علت را جویا شد و شنید که مار بزرگی بر گرد دختر وزیر پیچیده است. پس خود را به کاخ وزیر رسانید، راهش را از میان جمعیت باز کرد تا به اتاق وزیر رسید. دخترکی لرزان را دید که ایستاده بود و مار افعی سیاه و بزرگی بر دور او پیچیده بود. نزدیکتر رفت و افعی را شناخت. همان افعی قصه ما بود. بر گرد دختر وزیر پیچیده بود و پیچیده بود و این بار سرش را بر شانه چپ دختر گذاشته بود. مرد تا این را دید به یاد حرفهای افعی افتاد
و دانست که دختر وزیر از این مهلکه جان سالم به در نخواهد برد و افعی قصد جان او را نموده است. رمالان و مارگیران زیادی سعی داشتند دختر را نجات داد و مار را از گرد او باز کنند، ولی موفق به این امر نمی شدند. پس آهسته به عقب رفت و خود را در درون جمعیت فرو برد تا از آنجا به در رود. ولی هنگامی که می‌خواست از اتاق خارج شود، به ناگاه چشم وزیر بر او افتاد و وزیر با صدای بلند از او پرسید: ای داماد پادشاه، مگر تو چند سال پیش از این موفق نگردیدی که جان همسرت را در چنین اوضاعی نجات دهی؟ پس بیا و مردانگی کن و جان دخترکم را نجات ده. همه برگشته بودند و به او نگاه می کردند و منتظر پاسخ او بودند. او که در خیال روزی خود را بر تخت شاهی می دید، می دانست که اگر کمک نکند تأثیر بدی بر آینده او خواهد گذاشت و از طرفی دلش به حال دخترک معصوم که از ترس سیاه شده بود می سوخت و می خواست کاری برای او انجام دهد. ولی وقتی به افعی نگاه می کرد و با علم به اینکه مار تصمیم بر قتل دختر گرفته است، مردد بر جای مانده بود. تا همسرش که دوست دختر وزیر بود خود را به دور رساند و خواهش کرد که حداقل سعی خود را بکند. پس مرد در مقابل عمل انجام شده قرار گرفت و پا پیش گذاشت. هنوز چند قدمی به مار نزدیک نشده بود که مار حرکت سریعی کرد و نزدیک بود که او را نیش زند. خود را به عقب کشید و گفت: ای مار، چه می کنی؟ منم، همان که روزی تو را نجات داد و زندگیت را آسوده کرد. آرام باش و آن دختر بیچاره را رها کن. افعی فش و فشی کرد و گفت: خیلی جرأت داری که باری دیگر در جلوی چشمان من ظاهر گشته ای. مگر از جانت سیر گشته ای؟ مگر به تو نگفتم که اگر سرم بر شانه چپ شخصی بود قصد جانش را دارم؟ پس از جلوی چشمانم دور شو که مرا دینی بر تو نیست. عهدم را به تو وفا کردم و هرچه داری از من داری. من قصد جان دختر را دارم و به هیچ رویی از تصمیم خود باز نخواهم گشت و اگر قدمی دیگر پیش بگذاری تو را نیز به خاکستر مبدل خواهم کرد. مرد تا این را شنید به عقب رفت و به جمع گفت: سعیم را کردم و مار باز نشد. این کار دیگر کار من نیست. اشک همسرش روان شد و به او التماس افتاد. مرد که چنین دید رگ غیرتش جنبید و مجددا به مار نزدیک شد، در حالی که مار از تهور او در شگفت رفته بود. سرش را نزدیک گوش مار کرد و چیزی گفت. به ناگاه افعی فشفش کنان از گرد دختر وزیر باز شد و با حداکثر سرعتی که میتوانست به بیرون فرار کرد. همگی شادمان شدند و به دستور پادشاه 3 روز جشن عمومی اعلام شد. بر تخت نشسته بودند که همسرش از او پرسید: به آن افعی چه گفتی که با چنان سرعتی به بیرون گریخت؟ مرد گفت: به او گفتم که اگر دختر وزیر را رها نکند به ده می روم و فاطمه قرقرو را آورد و در چاه او خواهم انداخت. همسرش پرسید: مگر فاطمه قرقرو کیست که چنین افعی بزرگی از شنیدن نامش اینگونه به هراس می افتد؟ مرد گفت: خداوند هیچ افعی سیاهی را گرفتار زن قرقرو نکند. کاکایی که دختر اربابش رو به سلطنت رسوند.
یه تاجری بود، یه غلام داشت، یه دخترم داشت. این دختر به این غلام خیلی علاقه داشت، برای اینکه این غلام این دختر روی شانه خودش بزرگ کرده بود. زد کم کم این تاجر ورشکست شد. هرچه داشت و نداشت فروخته بود. فقط یه خونه داشت، اون هم وقف بود و یک غلام. آمد به غلامه گفت حاجی مسعود بیا حاضر شو، من تو رو بفروشم. غلام گفت آقا من در زمان شما خیلی برو مرو کردم، توی تهران منو نفروشین. گفت کجا بفروشم؟ گفت از شهر ببر بیرون، هر جا میری ببر. گفت خیلی خوب، میبرمت قزوین مثلا میفروشم. اومد. اون روزی که غلامو برداشت و رفت، غلام ودا کرد. دختر خیلی گریه کرد. غلام گفت ای خانم گریه نکن، همینطور که شما به من علاقه دارید منم به شما علاقه دارم، اما خدای ما هم بزرگه، شاید ما رو 2 مرتبه به هم برسونه. حاجی آمد، غلامو برداشت و از این شهر رفت بیرون. رفت قزوین. اونجا غلامو فروخت. وقتی میخواست بیاد غلام گفت حاجی آقای من سال دیگه کرایه آمدن و برگشتنتون رو میدم، بیا اینجا من ببینمت. تاجر قبول کرد، آمد. دخترش گفت فروختید مسعودو؟ گفت بله. گفت به چه قیمت فروختید؟ گفت 1000 تومان. دختر بنا کرد گریه کردن. پدرش گفت فرزند چرا گریه میکنی؟ گفت برای این گریه میکنم که چرا پدرم ورشکست بشه، برای 1000 تومان کاکای منو بفروشه. گفت خب خدا بزرگه، اگه شد یکی دیگه برات میخرم. گفت ای پدر جون توی کاکاها خوش جنس کم پیدا میشه. گفت فرزند حالا گریه نکن، شاید تا سال دیگه اسباب فراهم بشه، من برم بیارمش. سر سال که شد دختر التماس کرد بابا جون بیا سر وقت کاکای سری بزن. بابا قبول کرد. تاجر رفت در آن خونه که کاکا رو فروخته بود. گفت حاجی مسعودو بگید بیاد کارش دارم. گفتن ای بابا حاجی مسعود اینجا کجا بود؟ اربابش مرد، خریدنش توی این کاروانسرا، جای اسب کار میکنه. تاجر اومد دم کاروانسرا دید بله، چشماشو بسته، طناب روی شونشه، جای اسب دور آسیاب میچرخه. صدا کرد حاجی مسعود. تا حاجی مسعود اسم تاجر رو شنید چشمشو باز کرد، دید اربابشه، دوید جلوش، آورد توی کاروانسرا، قالیچه انداخت توی ایوانی، نشست پهلوش، تعارف و احترام و قلیون و چای. سه روز حاجی رو پذیرایی کرد. بعد از 3 روز 100 تومن خرجی گذاشت جلوی حاجی و گفت این خرج راه شما که آمدین و رفتین. 100 تومنم داد، گفت اینم برای دختر من سوغاتی بگیر. حاجی آقا دنیا به اون جوری که کاکای تو بودم نماند، به اون جوری که منو فروختی هم نموند، اینجوری هم نمیمونه. سال دیگه باز اگه زنده بودم بیا سر وقت من ببینمت. حاجی آقا گفت بسیار خوب. 100 تومن سوغاتی برای دختر خرید و اومد. وقتی که اومد دختر گفت پدر جون رفتی کاکای منو دیدی؟ گفت بله، اینم سوغاتی که برای تو داده. قضیهش هم اینجور بود. دختر بنا کرد به گریه کردن برای کاکا که عاقبت کاکای من ببین به کجا کشیده که جای اسب بگرده روغن در بیاره. گذشت تا سر سال شد. دختر پیله کرد به پدر که بیا و برو کاکای منو یک سری بزن.
تاجر آمد دم کاروانسرا که رسید، دید اسب میگرده. کاکایی چیزی پیدا نیست. یکی از کاروانسرا آمد بیرون. حاجی جلوشو گرفت و گفت: آقا این حاجی مسعود که اینجا روغن کشی میکرد کجاست؟ گفت: زبونتو گاز بگیر، نگو حاجی مسعود. گفت: پس چه بگم؟ گفت: بگو مسعود شاه. گفت: چطور سلطان شده؟ گفت: مملکت ما قانونشینه، سلطان که مرد باز میپرونند، باز سر هر کس که نشست سلطان میشه و اون الان 6 ماهه که سلطانه. گفت: خب اگه کسی او رو بخواد ببینه ممکنه؟ گفت: بله، هفته 1 روز سلام عام میشینه که ملت اگه هر کسی بخواد ارزی داشته باشه به خود شاه بگند. گفت: خب اون روزی که سلام عام میشینه چه روزیه؟ گفت: پس فردا. تاجر مجبور شد 2 شب سکنا کرد تا روز 3 رفت سلام عام. تمام مردم که سلام شکست همه رفتند. شاه دید 1 نفر ته حیاط وایساده. گفت: برید اونو بیارید جلو ببینم چه ارزی داره، چرا نیومده جلو؟ رفتند آوردندش. از اون دور که اومد دید حاجی اربابشه. از جا بلند شد، از تخت آمد پایین، 4 قدم رفت پیشواز حاجی. دست حاجی رو گرفت، آورد بالاتر از خودش، روی تخت نشوند. 40 روز از حاجی پذیرایی کرد. بعد از 40 روز سرمایه 1 تجارت به حاجی داد و گفت: اینم برای دختر من سوغاتی بگی. گفت: حاجی آقا، دنیا اونجوری که کاکای تو بودم نموند. اونجورم که روغن کشی میکردم نموند. به این تاج و تخت سلطنت هم نخواهد موند. سال دیگه اگه زنده موندم بیا دختر منم بیار. حاجی قبول کرد. پولا رو گرفت و برگشت. آمد به شهر خودش. دخترش پرسید: ای پدر جون، بگو کاکای من در چه حالی بود؟ حالش خوب بود یا که باز به همون ذلت بود؟ گفت: فرزند، مژده بهت بدم که سلطان شد و سرمایه کاسبی به من داده، سوغاتی زیادی هم برای تو. دختر شکر خدا رو به جا آورد که کاکای من از ذلت در اومد. گفت: پدر جون، ممکنه سال دیگه منو ببری ببینمش؟ گفت: بله، خودش هم خواهش کرده که سال دیگه تو رو ببرم. گفت: بسیار خوب. حاجی هم رفت دکان تجارتش رو باز کرد، دوباره تاجر شد برای خودش. کاغذی شاه به این داده بود که سال دیگه میاد سلام عام و موقوف میکنه. سال دیگه که میاد بی درد سر بیاد تو. حاجی سال دیگه دخترشو برداشت، به یه اشتهایی آمد به این شهر. به دربار که رسید اون کاغذ رو نشون داد. گفتند صبر کن تا بریم اجازه بگیریم. رفتند کاغذ رو نشون دادن. شاه جدید اجازه داد بیان. وارد شدند، بر شاه سلام کردند. شاه هم خیلی پذیرایی کرد از اینها. گفت: بقای عمر شما باشه. یاقوت شاه مرحوم شد، اما وصیت کرده که شما اگر دختر را آوردید با خودتون سر قبرش ببرید و کاغذی هم نوشته و گذاشته برای دختر. دختر کاغذ را گرفت، وا کرد، خواند، دید نوشته: فرزند عزیز من، چه کنم اجل مهلت نداد. خودم میخواستم تو رو به پسر شاه قدیم عروسی کنم. خدا نخواست. 1000 تومان برای تو گذاشتم، 1000 تومان هم برای پدرت گذاشتم. دنیا به اون جوری که کاکای شما بودم نموند و به اون جوری که منو فروختید نموند و به اون جوری که جای اسب میگردیدم نموند. به تاج و تخت سلطنت هم فرزند جون نموند. به این جورم نخواهند موند. امیدوارم شوهر خوبی خدا قسمتت بکنه.
دختر که کاغذ رو خوند، شاه جدید گفت چون کاغذ امانت بود ما نخواندیم، حالا بده بخوانیم. کاغذ رو گرفت، شاه جدید خواند، به خودش گفت که این دختر لابد صورتی بوده که اینطور شاه قدیم برایش تدارک دیده. پس ما تعارفی به پدرش بکنیم، اینو میفرستیم اندرون، اگه قابل توجه بود خود میگیریم. با خود این فکر رو کرد و گفت حاجی آقا، ما هم با یاقوت شاه تو خیری نمی کنیم. الحق سلطنت رو یاد داد به ما از عادلی و رعیت پروری. بفرمایید اندرون. حاجی قبول کرد، دختر رو فرستاد اندرون. حاجی رو در دربار پذیرایی کردند. خودش شب به اندرون از زنها پرسید که این مهمان چطوره؟ به چه صورتی است؟ مادرش گفت در این شهر همچین صورتی اگر بخواهی پیدا کنیم پیدا نخواهی کرد. گفت چه صلاح میدونید؟ اگه پدرش راضی باشه من اینو بگیرم. مادرش گفت چه ضرر داره؟ درست تاجرزاده است، اما تربیت و کردارش از شاهزاده ها هم بهتره. سلطان خوشوقت شد. فردا که آمد به دربار نشست گفت حاجی آقا. حاجی گفت بله قربان. گفت اون تهیه‌ای که یاقوت شاه دیده بود حالا شما به ما بدین. گفت من هم یه دختر رو دارم، چطور از خودم سوا کنم؟ سلطان گفت ممکنه شما سکناتون رو اینجا بکنید، حجره و زندگانیتون رو همینجا بیارید، یا نخواسته باشیدم کاسبی کنید، ممکنه همینجا در دستگاه دولتی کاری به شما بدن و شما همینجا باشید. تاجر دیگه سرش انداخت پایین و گفت امر قبله عالمه. مادرش اینجا نیست. شاه خوب میل دارید مادرش رو بفرستید بیارند، امین ندارید خودتون برید. دختر در اندرون هست تا شما بیایید. تاجر گفت قربان ممکن میشه من با مادر سرکار 2 کلمه عرض بکنم و برم؟ شاه گفت مطلبی نیست. خلوت کردند. تاجر رو فرستاد اندرون پهلوی مادرش. مادر شاه گفت تاجر باشی چه فرمایشی داری؟ تاجر گفت خاتون چون امر دولت و رعیت نمیتونه مخالفت کنه، چون من میرم عقب مادر این، امانتی است این به دست شما میسپارم تا من برگردم. مادر شاه قبول کرد و گفت بسیار خوب، خاطرت جمع باشه. تاجر آمد به شهر خودش، مادر رو برداشت آمد. مادره بنا کرد نک نک کردن که تو دخترتو به شاه میدی از من دور میشه. اونم گفت دامادی از شاه بهتر برای من پیدا میشه. گیرم 6 ماه 2 ماه یه دفعه میای پیش دخترت برمیگردی. آمدند وارد شهر شدن. تاجر رفت به شاه تعظیم و تواضع کرد که آمدم. شاه مادر فرستاد اندرون. مادر و دختر یکدیگر را دیدند، خوشحال شدند. پادشاه هم از فردا خبر داد که تهیه عروسی رو بگیرند. 7 شبانه روز شهر را آیین بستند. دختر تاجر رو از برای سلطان عقد کردند. همچون اینا که قسمت هم بودن و به هم رسیدن، امیدوارم شما دوستان عزیز هم به مقصود خودتون برسین. همچون یاقوت شاه که مرد، همه دشمنا نابود شدند. خیلی ممنون که همراه ما بودید. ممنون میشم این ویدیو رو لایک کنید و با سابسکرایب کردن چنل از من حمایت کنید. روزگاری در همین شهر خودمان مردی بود که همه به او می گفتند علی بهانه‌گیر. علی بهانه‌گیر 11 تا زن داشت که هر کدام را به یک بهانه‌ای زده بود، ناقص کرده بود.
طوری که وقتی زنها میخواستند بروند حمام، پول و پله‌ای میدادند به حمامی و حمام را غرق میکردند که پیش این و آن خجالت نکشند. از قضا یک روز که زنهای علی بهانه‌گیر میخواستند بروند حمام، دختر ترشیده‌ای رفت توی حمام قایم شد که ببیند چه سری در این کار است که زنهای علی بهانه‌گیر از دیگران کناره میگیرند و همیشه با هم به حمام میروند. وقتی زنها رفتند حمام و مشغول و شستشوی خود شدند، دختر ترشیده از جایی که قایم شده بود آمد بیرون. رفت بین آنها و دید همه ناقصند. یکی گوشش بریده، یکی انگشت ندارد. خلاصه دید تن و بدن هیچ کدامشان بی عیب نیست. دختر گفت چرا شما همتون درب و داغون هستید؟ زنها که دیدند کار از کار گذشته و رازشان برملا شده، گفتند علی بهانه‌گیر ما را به این روز انداخته. دختر گفت حالا که او اینقدر بیرحم است، لااقل شما یک کاری بکنید که بهانه دستش ندهید. گفتند فایده ندارد، هر کاری بکنیم بالاخره یک بهانه میگیرد و میافتد به جان ما. دختر دلش به حال آنها سوخت و گفت از بی‌عرضگی خودتان است، بیایید من را براش بگیرید تا انتقام شما را از او بگیرم و بلایی به سرش بیارم که از خجالت نتواند سر بلند کند. بعد نشانی خانه‌اش را داد به آنها و از حمام رفت بیرون. زنهای علی بهانه‌گیر وقتی برگشتند خانه، نهار مفصلی درست کردند و سر ظهر سفره انداختند. علی بهانه‌گیر آمد خانه و بیان که سلام علیک کند یا یک کلمه حرف بزند، رفت نشست سر سفره. اما همین که مزه غذا را چشید، بشقاب را ورداشت، انداخت وسط سفره و خودش را عقب کشید و بق کرد. زنها که جرأت حرف زدن نداشتند، با ترس و لرز جلوش دست به سینه ایستادند. علی بهانه‌گیر به حرف در آمد و گفت اگر یک زن خوب داشتم حال روزم بهتر از این بود و مجبور نبودم همیشه غذاهای بیمزه بخورم. زن اولی گفت مشهدی علی، امروز تو حموم دختری رو دیدم که صورتش مثل قرص قمر بی‌درخشید. زن دوم گفت چرا از چشماش نمیگی که از چشم آهو قشنگتر بود؟ زن سوم گفت چرا از لپاش نمیگی که مثل سیب سرخ بود؟ زن چهارم گفت چه لب و دندونی داشت. خلاصه زنها اونقدر از دختر تعریف کردند که دل از دست علی بهانه‌گیر رفت و ندیده یک دل نه صد دل عاشق دختر شد. زن اول علی بهانه‌گیر وقتی دید آب از لب و لوچه شوهرش را افتاده و معلوم است که دختر میخواد، گفت مشهدی علی، راضی هستیم بریم او رو برات بگیریم؟ علی بهانه‌گیر سری خاروند و گفت راضی که هستم، ولی از خرج و برجش میترسم. زن دوم گفت هرچی باشه تو به گردن ما حق داری، من لباساشو میخرم. زن سومم گفت منم طلا و جواهراتشو میدم. زن چهارم گفت کفش و چادرش با من. زن پنجم گفت صندوقچش رو هم من میدم. چه درد سرتان بدهم؟ هر کدام از زنها قبول کردند
چیزی بدهند و بساط عقد و عروسی را راه بندازند. زن اول گفت حالا که اینجور شد فقط میماند خرج ملا که آن را هم یک جوری جور میکنیم. و علی بهانه‌گیر را هم شیر کرد و هر دو با هم بلند شدند و رفتند خواستگاری. بعد از کمی گفتگو پدر دختر قبول کرد دخترش را بدهد به علی بهانه‌گیر و همان روز عقد و هنابندان و عروسی سر گرفت. شب عروسی دختر یک دست و پا و یک طرف صورتش رو بزک کرد و رفت به حجله. علی بهانه‌گیر صبح که از خواب پا شد و دختر را در روشنایی روز دید با خودش گفت جل الخالق، این دیگر چجور بزک کردن اسکین کرده؟ میخواست شروع کند به بهانه جویی، ولی چون دیرش شده بود تند راه افتاد رفت بازار و سر راهش یک گونی بادنجان خرید و فرستاد خانه. عروس به زنها گفت این تازه اول کار است. علی بهانه‌گیر دنبال بهانه می‌گردد. ما باید هر جور غذایی که با بادنجان درست می‌شود درست کنیم و هیچ بهانه‌ای دست او ندهیم. و همین کار را هم کردند. آخر کار عروس داشت پوست بادمجان ها را جمع می کرد که دید یک بادمجان مانده زیر آنها. بادمجان را برداشت داد به یکی از زنها و گفت این یکی را هم همینطور پوست نکنده نگه دارید، شاید به دردمان بخورد. سر شب علی بهانه‌گیر آمد خانه و یک راست رفت نشست سر سفره تا چشمش افتاد به 40 خورشت بادمجان. ترش کرد و گفت شما از کجا می‌دانستی من 40 خورشت بادمجان می‌خواستم؟ شاید می‌خواستم آش بادمجان بخورم. یکی از زنها رفت به قرابه آش بادمجان آورد، گذاشت وسط سفره و گفت بفرمایید مشهد علی. علی بهانه‌گیر که دید اینطور است گفت شاید من دلم دلمه بادمجان بخواهد. چرا قبلا مشورت نمی کنید و سر خود هرچه دلتان میخواهد میپزید؟ یکی دیگر زود رفت یک سینی دلمه بادمجان آورد، گذاشت توی سفره. علی بهانه‌گیر گفت شاید من هوس کشک بادمجان کرده بودم، نباید از من میپرسیدید. یکی از زنها تند رفت یک دیس کشک بادمجان آورد، گذاشت جلوی علی بهانه‌گیر. علی بهانه‌گیر که دید دیگر نمیتواند بهانه بگیرد و هرچه میخواهد تند میآورند و میگذارند جلوش، خیلی رفت تو هم و با اوقات تلخی گفت شاید من دلم میخواست یک بادمجان پوست نکنده را گلی کنم و همانطور خام خام بخورم. عروس رفت بادمجان پوست نکنده را گذاشت توی بشقاب، کمی گل هم ریخت کنارش و بشقاب را آورد گذاشت توی سفره. گفت بفرمایید میل کنید مشهد علی، نوش جانتان. علی بهانه‌گیر که دید نمیتواند هیچ بهانه‌ای بگیرد سرش را انداخت پایین، غذایش را خورد و بی سر و صدا رفت خوابید. اما به قدری ناراحت بود که تا صبح از غصه خوابش نبرد و همه‌اش توی این فکر بود که فردا چجوری از زنها بهانه بگیرد. صبح زود علی بهانه‌گیر بلند شد. صبحانه نخورده یک راست رفت بازار. گونی بزرگی خرید و به حمالی پول داد و گفت من میروم توی گونی، تو هم در گونی را محکم ببند و آن را ببر خانه من، تحویل زنهایم بده. بگو مشهد علی گفته
در گونی را وا نکنید تا خودم بیایم خانه. بعد رفت توی گونی، حمال در گونی را بست، آن را کول کرد و هن کنان برد خانه علی بهانه‌گیر و به زنها گفت مشهدی علی سفارش کرده در گونی را وا نکنید تا خودم بیایم خانه. همین که حمال رفت عروس فکری ماند. این دیگر چه حقی است که علی بهانه‌گیر سوار کرده است؟ و مدتی گونی را زیر نظر گرفت که یک دفعه دید گونی تکانی خورد. عروس فهمید علی بهانه‌گیر رفته تو گونی و این کلک را سوار کرده که بفهمد زنها پشت سرش چه میگویند و چه کار میکنند و بهانه‌ای به دست بیاورد. عروس هیچ به روی خودش نیاورد. زنها را صدا کرد و گفت این درست است که مشهدی علی گفته در گونی را وا نکنید تا خودش بیاید خانه، اما این درست نیست که ما همینطور عاطل و باطل دست رو یا دست بگذاریم و بیکار بمانیم. یکی از زنها گفت پس چه کار کنیم؟ عروس گفت اشتباه نکنم این گونی پر از چغندر است. خوب است بندازیمش توی حوض تا لااقل گلهایش خیس بخورد و شسته بشود. زن دیگری گفت آن وقت جواب مشهدی علی را چی بدهیم؟ عروس گفت مشهدی علی خودش گفته در گونی را وا نکنید. از شستن و نشستن آنها که حرفی نزده. تازه از کجا معلوم است که مشهدی علی بهانه نگیرد چرا ما گونی را در حوض نینداخته ایم و نشسته ایم. زنها دیدن عروس راست میگوید و بی معطلی آمدند جلو، 4 گوشه گونی را گرفتند و کشان بردند، انداختنش توی حوض و یکی یه چوب برداشتند و افتادند به جان گونی. کمی بعد یکی از زنها گفت دست نگه دارید، آب حوض دارد قرمز می شود. عروس گفت چیزی نیست، چغندرها دارن رنگ پس می دهند. و باز افتادم به جان گونی و حالا نزن کی بزن، تا اینکه کاشف به عمل آمد که راستی از گونی دارد خون میزند بیرون. زنها دست پاچه شدند، زود گونی را از حوض کشیدن بیرون، اما هنوز جرأت نمی کردند درش را وا کنند و همینطور دورش ایستاده بودند و با ترس و لرز نگاهش می کردند. عروس هم هیچ به روی خودش نمی آورد که می داند علی بهانه‌گیر توی گونی است. در این موقع صدای ضعیفی با آه و ناله به گوش رسید که در گونی را وا کنید. عروس گفت مشهدی علی گفته در گونی را وا نکنید تا خودم بیایم خانه. صدا آمد زود باشید دارم میمیرم. عروس گفت به ما مربوط نیست، میخواهی بمیر میخواهی نمیر. مشهدی علی سفارش کرده تا خودم نیایم خانه هیچ کس در گونی را وا نکند و ما رو حرف شوهرمان حرف نمی آوریم. صدا آمد من خود مشهدی علی هستم، زود درم بیارید که دارم میمیرم. زنها که تازه فهمیده بودند مطلب از چه قرار است خوشحال شدند، اما از ترسشان زود در گونی را وا کردند و علی بهانه‌گیر را در آوردند. عروس گفت الهی من بمیرم و تو رو به این روز نبینم. مشهدی علی جان چرا رفته بودی تو گونی؟ زنها وقتی دیدن علی بهانه‌گیر جواب ندارد بدهد و از زور درد یک بند ناله می کند رختهایش را عوض کردند، دست و پایش را گرفتند و بردنش توی اتاق و خواباندنش توی رخت خواب. چند روز بعد حال علی بهانه‌گیر جا آمد و از جا بلند شد،
برود دنبال کسب و کارش. عروس رفت جلویش را گرفت، روی شکمش دست کشید و گفت: گوش شیطان کرد چشم حسود کور. گمانم خبرهایی است. علی بهانه‌گیر پرسید: چه خبرهایی؟ عروس جواب داد: غلط نکنم حامله شده ای. چشمهای علی بهانه‌گیر از تعجب 4 تا شد. گفت: مگر مرد هم حامله می شود؟ عروس گفت: اگر خدا بخواهد بشود می شود و خواست خدا را نمی شود عوض کرد. 12 تا زن گرفتی و خدا به تو بچه نداد، حالا خواسته اینجوری تلافی بکند. علی بهانه‌گیر روی شکم خودش دست کشید و شک برش داشت. چون از بس آن چند روز خورده و خوابیده بود، شکمش یک کم پف کرده بود. عروس گفت: مشهد علی، سر خود را نیفت بیرون که مردم چشت میزنن. بگی تخت بخواب تا من برم قابله بیارم ببینم قضیه از چه قرار است. عروس علی بهانه‌گیر رو برگردون به رخت خواب و تند رفت پیش زنها. گفت: علی بهانه‌گیر گفتم حامله شده. اونم باور کرده و رفته تخت خوابیده که کسی چشمش نزنه. زنها پقی زدن زیر خنده و گفتن: چطور چنین چیزی رو باور کرده؟ عروس گفت: خودم خرش کردم. هم باور کرده و خیال ورش داشته. میخوام بلایی به سرش بیارم که نتونه تو مردم سر بلند کنه. زنها گفتن: هر بلایی به سرش بیاری حقشه. ذلیل مرده با این بهونه‌های تاق و جفتش نگذاشته یه روز خدا آب خوش از گلومون بره پایین. خلاصه چه درد سرتان بدهم. زنها رفتند دور علی بهانه‌گیر را گرفتند و عروس رفت با قابله‌ای ساخت و پاخت کرد و آوردش خانه که علی بهانه‌گیر را معاینه کند و بگوید 4 ماهه حامله است. چند روزی نه و چند روزی نباید از جاش جنب بخورد و دست به سیاه و سفید بزند. زنها زود دست به کار شدند، گوسفند سر بریدند، آبگوشت مفصلی بار گذاشتند و بروبیایی به راه انداختند. خیلی زود خبر حاملگی علی بهانه‌گیر در شهر پیچید و طولی نکشید که همه فامیل و دوستان دور و نزدیکش دسته دسته به طرف خانه او راه افتادند که سرگوشی آب بدهند و ببینند موضوع از چه قرار است. و همین که دیدن قضیه جدی است، رفتند و دور علی بهانه‌گیر جمع شدند. پیرمردی از علی بهانه‌گیر پرسید: مشهد علی، خدا بد نده، چه شده؟ علی بهانه‌گیر از خجالت سرخ شد و جوابی نداد. عروس به جای او جواب داد: سلامت باشید حاج آقا. امروز معلوم شد مشهد علی 4 ماهه حامله است. حالا گرفته خوابیده که خدا نکرده هول نکنه و بچه بندازه. همه با تعجب به همدیگه نگاه کردن. یکی پرسید: این چه حرفاییه که میزنی؟ مگه مردم حامله میشه؟ عروس گفت: اگه خدا بخواد بشود میشود. قابله هم معاینش کرد و هیچ شک و شبهه‌ای تو کار نیست. یکی گفت: اگه پسر باشه دیگه نور اعلی نور میشه. عروس گفت: انشالله.
زدم و همه کر رو کر زدن زیر خنده. اون روز مردم از پیر و جوون گرفته تا زن و مرد دست دسته اومدن دیدن علی بهانگیر رو. هر کس متلکی بارش کرد. آخر سر پیرمردی گفت مشهدی علی، قباحت داره که اینطور ولنگ و وازخوابیده ای و دلت خوشه که حامله. پاشو برو پی کار و کاسبیت، مگه مردم حامله میشه؟ آخرای شب که خونه خلوت شد، علی بهانگیر خوب که فکر کرد فهمید عروس دستش انداخت و پیش این و اون طوری آبروش رو ریخته که از خجالتش باید سر بگذاره به بیابون، چون میدانست که مردم به این سادگی ها ولکن معامله نیستند و همین که صبح بشه باز پیداشون میشه و زخم زبونا و متلکو از نو شروع میشه. این بود که علی بهانگیر همون شب بی سر و صدا پا شد راه افتاد. 2 پا داشت، 2 پای دیگه هم قرض کرد و از خانه و شهر و دیارش فرار کرد و به جایی رفت که هیچ کس او را نشناسد. فردا صبح همین که زنها پا شدند و دیدن جای علی بهانگیر خالی است، فهمیدن علی بهانگیر گذاشته رفته و حالا هم پیداش نمیشه. خیلی خوشحال شدن که از دست بهانه‌های عجیب و غریب اون خلاص شدند و از اون به بعد خوش و خرم در کنار هم زندگی میکنند. قصه علی بهانگیر همینجا تموم میشه، اما بعضیا میگویند 10-12 سال بعد وقتی علی بهانگیر از در به دری خسته شده بود، فکر کرد خوب سری بزنه به شهر خودش ببینه اگه آبا از آسیاب افتاده و مردم فراموشش کردن، بی سر و صدا برگرده دنبال کار و زندگیش رو بگیره. اما هنوز نرسیده بود به شهر که دید چند تا بچه تو صحرا سر و صدا راه انداختند و دارن بازی میکنن. با خودش گفت خوبه برم با بچه ها صحبت کنم و از حال و هوای شهر با خبر بشم. علی بهانگیر با این بهانه به بچه ها نزدیک شد و گفت دارید چیکار میکنید اینجا؟ یکی از بچه ها پسری رو نشون داد و گفت میخوایم بازی کنیم، اما یکی مرتب بهونه میگیره و نمیگذاره بازیمون را بیفته. علی بهانگیر گفت آهای پسر، بیا اینجا ببینم چرا اینقدر بهونه میگیری و نمیذاری بقیه بازی کنن. پسر جواب داد دست خودم نیست، من پسر علی بهانگیرم. علی بهانگیر گفت چرا پرت و پلا میگی؟ علی بهانگیر دیگه چه کسیه؟ پسر جواب داد بابای منه. 12 سال پیش منو زایید و ول کرد، از این شهر رفت و برنگشت. علی بهانگیر که اینطور دید دیگه نرفت جلوتر، از همونجا راهشو کج کرد و برگشت و تا زنده بود برنگشت به شهر خودش. رفتیم بالا آرد بود، اومدیم پایین ماس بود، قصه ما راست بود. خیلی ممنون که تا این لحظه همراه ما بودید. ممنون میشم منو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو لایک کنید. شبتون بخیر.